اما این حرف شما که اگر ابوبکر و عمر غصب نمیکردن حق به امیرالمؤمنین علیه السلام میشد، پس غیبت امام زمان علیه السلام چیکار میشد؟ خب غایب نمیشدن. اگر این ظالمین ظلم نمیکردن، ما بارها گفتیم که این ظالمین ظالمین سبب شده که امام زمان علیه السلام غایب باشن، چون حق ایشان در دست دشمنان هست. حق امیرالمؤمنین علیه السلام را غصب نمیکرد. امام حسن علیه السلام بعدشان حکومت میکرد، امام حسین علیه السلام حکومت میکرد، امام زین العابدین علیه السلام دنیا را گل و گلزار میساخت، امام باقر علیه السلام علوم و شرایع را به همه مردم یاد میداد تا امام عصر علیه. پس چرا غایب میشد؟ غایب نمیشد دیگر اون زمان. بفرما. جناب استاد ببینید، اون فرمان شما سری حالا به کتب اهل سنت من صحبت خواهم کرد، ولی مطلب اصلی بنده این بود. ببینید بنده صحبت این بود اگر ابوبکر و عمر طبق گفته شیعیان حق از ائمه علیهم السلام رو نمیخوردند و اینها از زمان وفات حضرت رسول صلی الله علیه و سلم به امامت و خلافت میرسیدند، خب بحث رجعت اینجا نیست، من اصلا صحبت رجعت نکردم. وقتی این بزرگان به امامت و خلافت میرسیدند تا قیامت، فرض کن قیامت 200,000 سال دیگه است، یعنی ائمه 12گانه باید نفری 100 مثلا 10,000 سال 20,000 سال حکومت میکردن. این مطلب که اونا اگر این ببین، اون مطلب که اگر اینا حکومت را غصب نمی‌کردن و امیرالمؤمنین علیه السلام حکومت می‌کرد، بعدش امام حسن علیه السلام و امام حسین علیه السلام اینا چند سال زنده می‌ماندن، ما این را نمی‌دانیم چون در احادیث و روایت نیامده. اما رجعت ثابته، یعنی فرض کنید 10 سال 20 سال امیرالمؤمنین علیه السلام حکومت کرد یا 50 سال حکومت کرد، بعدش امام حسن علیه السلام 30 40 سال، بعدش امام حسین علیه السلام 40 50 سال حکومت کردن، یا کمتر یا زیادتر. بعد از امام عصر علیه السلام بعد دوباره رجعت هست، لذا این مشکلی وجود نداره که مدت زمان طولانیه و عدد اینها کمتر. سوال رو دوباره تکرار کردی از بخاطر اینکه مسکین و بیچاره ای